باب 4. مثل برزگر. دیگر بار عیسی در کنار دریا به تعلیم دادن آغاز کرد. گروهی بیشمار او را احاطه کرده بودند، چندان که به ناچار سوار قایقی شد که در دریا بود و بر آن بنشست، در حالی که تمام مردم بر ساحل دریا بودند. آنگاه با مثلها بسیار چیزها به آنها آموخت. او در تعلیم خود به ایشان گفت: گوش فرا دهید. روزی برزگری برای بذرافشانی بیرون رفت. چون بذر می پاشید، برخی در راه افتاد و پرندگان آمدند و آنها را خوردند. برخی دیگر بر زمین سنگلاخ افتاد که خاک چندانی نداشت. پس زود سبز شد، چرا که خاک کم عمق بود. اما چون خورشید برآمد، همه سوخت و خشکید، زیرا ریشه نداشت. برخی نیز میان خارها افتاد. خارها نمو کرده آنها را خفه کردند و ثمری از آنها بر نیامد. اما بقیه بذرها بر زمین نیکو افتاد و جوانه زد، نمو کرد و بار آورده زیاد شد. بعضی 30، بعضی 60 و بعضی حتی 100 برابر. سپس گفت: هر که گوش شنوا دارد بشنود. هنگامی که عیسی تنها بود، آن 12 تن و کسانی که گردش بودند درباره مثلها از او پرسیدند. به ایشان گفت: راز پادشاهی خدا به شما عطا شده است، اما برای مردم بیرون همه چیز به صورت مثل است، تا بنگرند اما درک نکنند، بشنوند اما نفهمند، مبادا بازگشت کنند و آمرزیده شوند. آنگاه به ایشان گفت: آیا این مثل را درک نمی کنید؟ پس چگونه مثلهای دیگر را درک خواهید کرد؟ برزگر کلام را می‌کارد. بعضی مردم همچون بذرهای کنار راهند، آنجا که کلام کاشته می‌شود. به محض اینکه کلام را می‌شنوند، شیطان می‌آید و کلامی را که در آنها کاشته شده می‌رباید. دیگران همچون بذرهای کاشته شده بر سنگلاخند. آنان کلام را می‌شنوند و بیدرنگ آن را با شادی می‌پذیرند، اما چون در خود ریشه ندارند، تنها اندک زمانی دوام می‌آورند. آنگاه که به سبب کلام سختی یا آزاری بروز کند، در دم می‌افتند. عده‌ای دیگر همچون بذرهای کاشته شده در میان خارهایند. کلام را می‌شنوند، اما نگرانی‌های این دنیا و فریبندگی ثروت و هوس چیزهای دیگر در آنها رسوخ می‌کند و کلام را خفه کرده بی‌ثمر می‌سازد. دیگران همچون بذرهای کاشته شده در زمین نیکویند. کلام را شنیده آن را میپذیرند و 30، 60 و حتی 100 برابر آنچه کاشته شده بار میآورند. مثل چراغ. عیسی به آنها گفت: آیا چراغ را میآورید تا آن را زیر کاسه یا تخت بگذارید؟ آیا آن را بر چراغدان نمی نهید؟ زیرا چیزی پنهان نیست مگر برای آشکار شدن و چیزی مخفی نیست مگر برای به ظهور آمدن. هر که گوش شنوا دارد بشنود. سپس ادامه داده گفت: به آنچه میشنوید به دقت دل بسپارید. با همان پیمانه که وزن میکنید برای شما وزن خواهد شد و حتی بیشتر. زیرا به آن که دارد بیشتر داده خواهد شد و از آن که ندارد همان که دارد نیز گرفته خواهد شد. مثل بذری که نمو میکند. نیز گفت: پادشاهی خدا مردی را ماند که بر زمین بذر می‌افشاند. شب و روز، چه او در خواب باشد چه بیدار، دانه سبز می‌شود و نمو می‌کند. چگونه؟ نمی‌داند. زیرا زمین به خودی خود بار می‌دهد. نخست ساقه، سپس خوشه سبز و آنگاه خوشه پر از دانه. چون دانه برسد، برزگر بیدرنگ داس را به کار می‌گیرد، زیرا فصل درو فرا رسیده است. مثل دانه خردل. عیسی دیگر باره گفت: پادشاهی خدا را به چه چیز مانند کنیم یا به چه مثلی آن را شرح دهیم؟ همچون دانه خردل است. خردل کوچکترین دانه است که در زمین می‌کارند، ولی چون کاشته شد میروید و از همه گیاهان باغ بزرگتر شده شاخه‌های بزرگ می‌آورد.
چندان که پرندگان آسمان میآیند و در سایه آن آشیانه میسازند. عیسی با مثلهای بسیار از این گونه تا آنجا که میتوانست درک کنند کلام را برایشان بیان میکرد. او جز با مثل چیزی به آنها نمیگفت، اما هنگامی که با شاگردان خود در خلوت بود همه چیز را برای آنها شرح میداد. آرام کردن طوفان دریا. آن روز چون غروب فرا رسید عیسی به شاگردان خود گفت به آن سوی دریا برویم. آنها جمعیت را ترک گفتند و عیسی را در همان قایقی که بود با خود بردند. چند قایق دیگر نیز او را همراهی می‌کرد. ناگاه تندبادی شدید برخاست. امواج چنان به قایق برمیخورد که نزدیک بود از آب پر شود. اما عیسی در عقب قایق سر بر بالشی نهاده و خفته بود. شاگردان او را بیدار کردند و گفتند استاد تو را باکی نیست که غرق شویم؟ عیسی برخاست و باد را نهیب زد و به دریا فرمود ساکت شو، آرام باش. آنگاه باد فرو نشست و آرامش کامل حکم فرما شد. سپس به شاگردان خود گفت چرا این چنین ترسانید؟ آیا هنوز ایمان ندارید؟ آنها بسیار هراسان شده به یکدیگر میگفتند این کیست که حتی باد و دریا هم از او فرمان میبرند.